در جاں چکرد منزل، در جاں چکرد منزل، جانان ما محمد، در جاں چکرد منزل، جانان ما محمد، صد در کشاد در دل، صد در کشاد در دل، از جان ما محمد، صد در کشاد در دل، از جان ما محمد، ما بلبلیم نالاں در گلستان احمد، ما بلبلیم نالاں در گلستان احمد، ما لؤلؤیم و مرجان امان ما محمد، ما لؤلؤیم و مرجان امان ما محمد، مستغرق گناہیم ہر چند عذر خواہیم، مستغرق گناہیم ہر چند عذر خواہیم، پای مردہ چو گیا ہیم، باران ما محمد، پای مردہ چو گیا ہیم، باران ما محمد، ما طالب خداییم بر دین مصطفییم، ما طالب خداییم بر دین مصطفییم، بر درگاہش گداییم، سلطان ما محمد، بر درگاہش گداییم، سلطان ما محمد، از درد زخم عصیان مارا چه غم چو سازد، از درد زخم عصیان
مارا چه غم چو سازد از مرهم شفاعت از مرهم شفاعت درمان ما محمد از مرهم شفاعت درمان ما محمد در باغ و بوستانم دیگر مجوعین در باغ و بوستانم دیگر مجوعین باغم بسست قرآن بوستان ما محمد باغم بسست قرآن بوستان ما. This program is the sole property of Central Productions, Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.